آروم باشید. این چیزایی که شما میبینید اینا حوادث طبیعی یک راه دشوار به سمت قلت. هیچ انتظار نباید داشت که اگر ما میخوایم بریم قله توچال یا قله دماوند در راه چاله نباشه، سنگ نباشه، باد نباشه، دود نباشه، گاز نباشه. اگه میشه، اما داریم میریم. عمده اینه. اصلا نگران نباشید، این حوادث وجود داره. این حوادث اگر نبود باید تعجب می‌کردیم. اما میخوام بگم این که شما میگید آرامش، من آرامش دارم، من هیچ ناراحت. بعضیا میگن ما دلمون حالتون فلان خونه، میگم بی خود، من راحتم، من دارم حرکت میکنم، من دارم حرکت رو میبینم. برای من روشنه که برای چه اتفاقی میفته توی کشور.